سلام دوستان عزیز، امیدوارم صحتمند باشین. امروز درباره یوزر اینپوت بحث میکنیم که چی هست و چی کار انجام میده. یوزر اینپوت مثلا اینپوت یا یوزر بر ما یک چیز اد کنه و ما بتونیم از اون استفاده کنیم. پایتون اجازه میده که اینپوت ها را و اینپوت اجازه داره که از یوزر سوال کنم. نیم یک مثال کار میکنیم. مثلا ما میتونیم بگویم print enter your name و نیم مساوی باشه به اینپوت قوس if hello name. طریقه آسان یا پرامپتشی هست که اول میایم بگویم نیم اینپوت بگیریم، بگویم enter your name، پرینت کنیم if hello name. در قسمت میایم یک مثال کار میکنیم. میگیم مثلا x ما مساوی است به در بخش اول میگیم input قوسش اد میکنیم. در قسمت برازی میگیم enter your name please. لطفا نامتان بگوین. در قسمت میگیم print برای ما x پرینت کو و میایم رنش میکنیم enter your name please. مثلا میگیم یک نام برش میگیم انتر میکنیم برای ما امور رو نشان میده. و مولتیپل اینپوت ما میتونیم از چند دونه اینپوت ها هم استفاده کنیم. مثلا اینپوت اول را که داریم میگه نیم مساوی است به اینپوت enter your name و print if hello name. و داریم favorite یک وریبل است fav یک میگه اینپوت what's your favorite animal. سوالایی که شما میتونید ازش استفاده کنین. رن اگزامپل میگیم که برای ما رنش کنه. اول میگه نامتانه بگو. مثلا میگیم نام ما رو برش میگه کدام حیوان خوش داری. مثلا ما میگیم حیوان برش میگیم کدام رنگ خوش داری. مثلا ما رنگ رد خوش داریم یا سرخه. کدام نمبر خوش داری. مثلا میگیم یک 7 خوش دارم. مثلا میگه 7 legs. مثلا میگیم yes. ما میتونیم از این بسازیم. input number ما میتونیم نمبر ها را هم استفاده کنیم. مثلا داریم x مساوی است به input enter a number، y مساوی است به mat.sqrt و float x if the secure بر ما مربعش نشان میده sqrt و root of x is y. و ما میتونیم از اینا استفاده کنیم. میریم در قسمت تمرین ها. میگه what is the name of the method used to ask for user input. میگه کدام نام یا متد هسته که از یوزر میتونین سوال یا پرسان کنین. prompt قوس هسته یا input قوس هسته یا یوزر قوس هسته. input درست است. سبمیت انسر میگیم درست بود. میریم به سوال بعدی ما. میگه what is the correct syntax for adding a prompt into the input parentheses method. میگه گرامر درست برای اد کردن یا اضافه کردن پرامپت در اینپوت یا قوس هاش. میگه input enter number input قوس input parentheses add number بخش اولش درست است. سبمیت انسر میگیم درست بود. میریم به سوال بعدی ما. میگه true false درست یا غلط. به پایتون اکزیکیوت کردن یا انجام دادن استاپ میکنه. جواب ای هم ترو بوده. تشکر از شما که تا این همراه ما بودین. صفحه ما رو سابسکرایب کنین، لایک، کامنت، شیر فراموش نکنین. اگر کدام سوال داشتین میتوانین در کامنت ها بگوین. تشکر.